چطوری بچه ها؟ چه خبر؟ چیکار میکنید؟ در چه حالی؟ امیدوارم هر کجا که هستین مثل همیشه روز و شب خیلی خفن و توپی و سبری کرده باشین، حالتون میزون و توپ باشه و آماده دیدن یه ویدیوی خیلی خفن و متفاوت باشید. بچه ها احتمالاً با بازی ابندنت آشنا هستید، میدونید که داستانش چیه و چقدر حواشی مدت پشت سرش بوده. الان نمیتونم اصلا صحبت بکنم زیاد، چون بی صبرانه منتظرم برم توی اپش. یک ساعت پیش بعد از مدت ها بالاخره یه تریلر در این اپلیکیشن مثل اینکه نشون داده شده و قرار بود چند روز پیش این اتفاق بیفته، ولی خب مثل اینکه اپلیکیشن دچار یه سری مشکلات شده و داشتن روش کار میکردن. حواشی بچه ها پشت سر این بازی فوق العاده زیاده، به شدت زیاد. اسم کوجیما، متال گیر، سایلنت هیل، هر چیزی که فکرشو بکنید پشت سرش هست. یه سری میگن یه بازی خیلی ساده است و اصلا اینجوری نیست، یه سری میگن خیلی چیزا پشت سر این بازی هستش، ادامه نمیدونم سایلنت هیل، میتونه متال گیر باشه و یه سری چیزا، هیچ کس نمیدونه چیزی. و یک ساعت پیش این مشکل اپلیکیشنش درست شد و یه آپدیت براش دادن. و نکته جالب اینه که توی این مدت سایتشون کلن پاک شده بود، همه چی، چنل یوتیوبشون پاک شد، یه سری توییتاشون از روی توییترشون پاک شد و یه سری اصلا سایتشون رو نمیتونستن بالا بیارن. معلوم نیست که چه اتفاقاتی داره میفته و هیچ کس هم چیزی نمیگه، اکثرا فقط دارن عذرخواهی میکنن و میگن ببخشید فلان، ما یه تیم کوچولو هستیم و نمیدونم واقعی هستیم و هیچ ربطی به هیدو کوجیما این داستان نداریم. و نکته جالب اینه که پشت این بازی بزرگترین چیزی که هست اسم هیدو کوجیما و میگن که کوجیما این پروژه رو بر دست داره. بچه این قرار بود خیلی وقت پیش نشون داده بشه تریلراش، ولی خب تاخیر زدن واسش، نمیدونم به چه دلیل، و بازم دوباره براش تاخیر زدن به خاطر این مشکلاتی که برای اپلیکیشنش درست شده بود. این اپلیکیشن هیچ ربطی به خود اصلی گیم نداره. در این اپلیکیشن شما قراره که تریلرها و چیزهای مختلف مربوط به بازی رو ببینید و گفته شده که واقعا یه گیم پلیر ریالستیک هستش و احساس میکنید اون بازی رو، کیفیتش فوق‌العاده است. و گیمش هم که بچه‌ها میگن یه گیم پشمریزون جزئیاتش، به حدی که اگه بخواید تعداد تیری که توی سلاحتون هست رو ببینید باید خشابتون رو در بیارید و توشو نگاه بکنید، جزئیاتش فوق‌العاده است. یه گیم واقع‌گرایانه است و بی صبرانه منتظرم ببینم که چی هست توی این تریلر. کسانی بودن روی یوتیوب که 60 ساعت 70 ساعت لایو استریم رفته بودن برای اینکه ببینن که این اپلیکیشن آماده میشه و تریلرش رو ببینن، و همین الان روی یوتیوب هنوز اونا لایون. من هیچی نگاه نکردم، نمیدونم که این بازی کذایی چی هستش. گفتم که بار اول با همدیگه بریم توش، من هدفونم رو بزنم. اگه شما هم حالا هدفونی، هدستی، چیزی دارید استفاده بکنید حتما، و بریم تو کتوکولش ببینیم که پشت این بازی چیه. امیدوارم که یه تریلر خیلی خوب نشون داده بشه توش و بگن که قضیه چیه، داستان چیه، یه چیزی ازش متوجه بشیم. بریم توش، بسم الله. خب بلو باکس گیم استریوز. خب اینجا زبونمون رو میتونیم انتخاب بکنیم، انگلیسی. آره خودش هم میگه هیچ محتوای بازی کردنی توی این اپلیکیشن نیست. چیه؟ خب اینجا قسمت منو هستش، میتونیم همه تریلرها و گیم پلی ها رو ریال تایم توسط PS5 اینجا ببینیم که توسط PS5 ریکورد شدن و 3D رندر شدن و کوالیتی ویدیو هم های هستش. خب الان یه دونه تریلر اینجا هست، بقیهشون زده که available soon، به زودی قراره بیاد. introduction اولی، cinematic trailer، trailer release trailer، خب و gameplay demo. خب بچه آماده این؟ یعنی این مدت من خودم به شخص پدرم در اومد و دیگه همه داشتن توی توییتر زار میزدن، میگفتن آقا هر کوفتی که هست فقط بیاین بگین این چیه که ما از شر این شایعات خلاص بشیم، این اسم هیدو کوجیما سایلنت هیل دیگه محو بشه از روی توییتر و ما خلاص شیم و بره. و خودم بیش از اندازه منتظر این لحظه بودم. یه نفس عمیق بزن بریم توش. Thank you.
پشمام. چه صداگذاری. هوری شت پسر، گرافیک خود بازیه این. تریلر کامینگ سون. همین صدای در بود باز شد بچه ها. پرولوگ کامینگ سون، به زودی میاد پرولوگش. حاجی پشمام اینو توی توییتر خودشون نشون دادن. همین بود یعنی؟ فقط همین؟ اینو بچه ها، این قسمت رو به صورت گیف، همین جایی که این شخصیت راه میره، به صورت گیف توی توییتر خودشون منتشر کردن. هستش. خب همین بود یعنی؟ فقط نمیتونه همین باشه، یه نکته‌ای باید داشته باشه. ولی پسر گرافیکو نگاه کن، اصلا غیر ممکنه یه استودیوی کوچیک بتونه همچین چیزی درست بکنه. تو جزئیات کف زمینو ببین، ریل تایمه، این اصلا داخل خود بازیه. پسر جزئیات کف زمینو نگاه کن. خیلی ها میگن این شخصیت همون شخصیت سایلنت هیله، طرز لباسش، استایلش دقیقا همونه. چه موسیقی داره میزنه. این در اصلا مشکوکه حاجی. خیلی ها میگن شاید حتی پیتیه، اصلا مشخص نیست. ولی خب چیزی که هست اینه که وقتی این کارو کردن، الان من میدونم توییتر منفجر شده، یعنی زمین و زمان رو به فوش کشیدن. یعنی توی پیجش اگر الان برید احتمال زیاد به فوش بستن که شما چیکار کردید. ما این همه منتظر موندیم و چرا هیچ تریلر خاصی، گیمپلی جدیدی ازش نبود، اینو که خودتون گذاشتید. خب یه چیزی که هست اینه که اگه این کارو کردن، به زودی یعنی شاید توی همین هفته یه سری چیزا ازش بیاد. امیدوارم اینطوری باشه. و اگه اینطوری نباشه بچه، باعث صدمه زدن به استودیوشون و خود بازی میشه. ببین این یه بازیه، تو باید مشتری راضی بکنی بیاد بخره ازت اینو. اینا این مدت یه بلایی سر طرفدارای سایلنت هیل و متال گیر و هیدو کوجیما، حتی خود بازی آوردن، که اصلا همه زده شدن و بیشتر جا اصلا همه بیخیال شدن، میگن که دیگه ولش کنید، این آشغالی بیش نیست و اصلا دیگه حرفشو نزنید. اینا بی احترامی کردن به ما. چه وضعیه؟ مگه اطلاعات سیاسی کشور میخوان فاش بکنن که اینقدر ناز میکنن؟ یه گیم بیاین نشونش بدیم. ما که نمیخوایم، گیمو همین الان دست ما بدین، بیاین نشون بدیم ببینیم اصلا گیم چیه. اسمشو بگو، یه شخصیتی از توش به ما نشون بده، بگو کارگردانش واقعا کی، اصلا این اشخاصی که اسپوردین ازشون واقعا اینا سازنده های بازی ان، یا اصلا این استودیو اصلا وجود داره واقعا. و هیچی مشخص نیست، نمیدونم. خیلی تریلر رمز و رازداریه. ببین از موسیقیش مشخصه این توش یه چیزی گذاشتن، جزئیاتش که پشمیزونه. ببین چیزی که هست اینه که یه استودیوی خیلی کوچیک و با اعضایی که روی گیم های بزرگ کار نکردن نمیتونن همچین چیزی درست کنن، اصلا غیر ممکنه. تو نگاه کن اینو میبینم یاد رزیدنت ایول ویلیج میفتم، رزیدنت ایول ویلیج کپکام دارم میفتم. گرافیک در اون حده، یعنی خود استایل همونه، استایل خود ایتن وینترز بود. خب همون مدل کفش و لباس، دقیقا جزئیات همون بود. نمیدونم واقعا. یه پرولوگ قابل بازی هم مثل اینکه به زودی میخوام بدن، تریلر هم گفته که به زودی. و اولین بار من دارم بچه‌ها یه همچین چیزی میبینم که برای عرضه یه گیم، معرفی یه گیم، یه اپلیکیشن طراحی میشه و پلی استیشن این اجازه رو به اون استودیو و صاحب اون بازی میده که بیاد از فیوچرهاش استفاده بکنه به این شکل. و الکی نیست، سونی این همه مدت، پلی استیشن این همه مدت چیزی نگفت. پس یه قضیه، یه رمز و رازی پشت این هست که ما خبر نداریم ازش. امیدوارم که یه چیز خفن باشه. حتی اگه ربطی به پیتی، هیدو کوجیما، سایلنت هیل، متال گیر اینا نداشته باشه، یه گیم واقعا باشه که این استودیوی بلو باکس داره درستش میکنه، با این جزئیات و گرافیک 100% یه چیز خفنه. طبق چیزایی که خودشون گفتن باید صبور باشیم. من خودم دیگه به اینجام رسیده بود این روزا و خسته شده بودم. تمام جاهایی که توی توییتر پیام میذاشتن در مورد این بازی، نوتیفیکیشنش رو فعال کرده بودم که هر زمانی چیزی اومد من بدونم. و بازم صبر میکنیم، بازم صبر میکنیم. یه کار ببین تر و تمیزه. خب
یه کار خیلی خوشگل و تر و تمیز این که برای نشون دادن و معرفی یه بازی یه همچین حرکتی زدن. ببین استایل راه رفتن طبیعی، کفششو ببین چطوری قشنگ بالا پایین میشه، بعد جزئیات زمین رو میبینی؟ انحصاری پلیستیشن 5 هستش، اصلا واسه PS4 هم هیچ حرفی زده نشده، اپلیکیشن انحصاری پلیستیشن، اصلا ارتباطی با ایکس باکس و PC و این داستان ها نداره. ولی میگم اصلا تو عکس این تریلر رو نگاه کن، میتونست یه عکس بهتر باشه. چیزایی که گذاشتن رمز و راز داره، سیاه سیاه‌سفیده، هیچی مشخصی توش اصلا چیه. یه بار دیگه هم تماشا بکنیم و خیلی وقتتون رو نمیگیرم. موسیقیش فوق‌العاده بود، یه صدای دری هم اومد باز شد. اینا ببین همه یه اشاراتی داره. خب اونی که این حرکت رو زده با یه هدفی این صدا رو گذاشته، اون هدف چی بوده من نمیدونم. یهو روشن میشه، از این سمت میاد حرکت میکنه و در خود پلیستیشن 5 ریکورد شده. این دره رو میبینید؟ یه لحظه نشون میده میره. من بازی های قدیمی و بچه بازی نکردم، اونایی که بازی کردن باید بدونن این به کجا ربط داره، این سکانس، اینی که اینجا داره نشون میده به کجا ربط داره. دقیقا همین فکر کنم اینجاست. شما اگه برایتنس اینجا رو بالا ببرید یه قسمتی رو میبینید که خیلی شباهت داره به اون اتاق معروف سایلنس هیلون، در و اون چیزی که تو آشپزخونه بود، دقیقا شبیه اون قسمته. و نمیدونم، فقط امیدوارم که توی این هفته این قسمت های بعدیش هم بیاد و یه پلیبل پرولوگ داره. این نشون میده که خب بازی تقریبا آماده است. خب وقتی یه همچین چیزهایی دارم میگن، نشون میده آقا بازی تقریبا آماده است. و وقتی آماده است و این کارا رو دارن میکنن، یه چیزهایی اون پشت هستش. از طرفی کوجیما یه سری حرکاتی داره انجام میده که همه بهش مشکوک شدن که پشت این بازیه، از جمله زمانهایی که توییت میزنه و اینکه چرا در مورد این اصلا تا حالا صحبت نکرده، این حجم از منشن ها و حرفایی که خب در موردش گفتن، چرا یه واکنشی نشون نداده، واقعا نمیدونم. ولی خب گیم خفنه، شکی در این نیست. هر چی که هست گیم خفنیه، 100% بدون شک این گیم پیش خرید میشه هر چیزی که باشه، چون این تدارکی که واسهش اینا چیدن با این وضع، یه اپلیکیشن جدا بیای واسه معرفی یه گیم تو بذاری فقط واسه معرفیش، اصلا هیچ ارتباطی با گیم نداره اون. خب گیم قضیهش جداست، این فقط مربوط به تریلرها و معرفی بازی میشه که شما ببینید بازی چی هستش. صدا واقعا 3D بود، فوق‌العاده، موسیقی عالی. و ببین از یه تریلر چند ثانیه‌ای من چی کشیدم بیرون، واقعا کار خفنه. ولی خب اینو قبلا توی توییتر هم نشون دادن، گفتم و احتمالاً الان دیگه به فوش بستن توییتر رو که آقا ما اینو قبلا دیده بودیم، چی بود، این همه بالا کن پایین کن فلان کن بسال کن، این بود. ولی خب چیزی که هست میگم، به زودی اینا همشون میاد. این زودی برای ماه بعد نباید باشه، اگه باشه دیگه فاتحه این گیم خونده است، باید تو همین ماه، این هفته یا هفته بعد اینجا قسمت‌های بعدیش بیاد که به همین شکل براتون ویدیو میذارم ازش و ببینیم که داستان این بازی چیه. فوق‌العاده هایپم برای این بازی، ببینم که چی هستش و چرا پلی‌استیشن اصلا چیزی در موردش نمیگه. اینا کار خودشونو دارن میکنن، یه اپلیکیشن الان روی پلی‌استیشن 5 به صورت انحصاری هستش، کنسول نسل بعدی پلی‌استیشن و این وضع و اوضاعش. اصلا برام عجیب بود که اینا باگ داشتن و چرا پلی‌استیشن هیچی در موردش نگفت. شما چیکار دارید میکنید؟ اپلیکیشنتون روی کنسول نسل بعدی منه، بعد الان باگ گرفته. 3 روز ملت توییتر رو به آتیش کشیدن که آقا این کجاست. خیلی مشکوکه، خیلی مشکوکه. این بود از این بچه ها، خوشم اومد، راضی بودم. این موسیقیش اگه نبود شاید حالم رو بد میکرد، ولی موسیقی زیبایی که داشت خیلی به من فاز داد، زیبا بود. بعد توی اون گیف اصلا این جزئیات مشخص نبود، همه فکر میکردن که سی جی هستش، ولی این اصلا خود گیمپلیه، خود گیمپلی یه چیز پشم ریزون. امیدوارم که مشخص بشه در آینده که پشت این بازی چی هستش، یه داستان خوب داشته باشه و کلی ازش لذت ببریم. امیدوارم شما هم لذت برده باشید. گفتم حالا یه ویدیوی متفاوتم براتون بگیرم. دمتون گرم،
مرسی که تماشا کردید. اگر از دیدن ویدیو لذت بردید ممنون میشم لایک بکنید. اگه نظری هم داشتید حتما برام تو بخش کامنت ها بنویسید و به خدای بزرگ میسپارمتون و برای همتون آرزوی موفقیت و سلامتی دارم. خیلی زود دوباره میبینمتون. فعلا گود بای. See ya.